یه روز توی یکی از کلاس‌های درس، انیشتین یک سوال ساده روی تخته نوشت. همون سوالی که سال قبل هم از دانشجوها پرسیده بود. اما وقتی دانشجوها جوابها رو دیدن تعجب کردن. چون جواب امسال با جواب پارسال فرق داشت. یکی از شاگردها با تعجب دستش رو بلند کرد و گفت: آقای پروفسور، مگه سوال همون نیست؟ پس چرا جوابش عوض شده؟ انیشتین لبخند زد و آروم گفت: درسته، سوال همونه. اما جوابها با گذشت زمان تغییر میکنن. و ادامه داد: دنیا همیشه همون چیزی نیست که ما میخواهیم. شرایط عوض میشه، مسیرها تغییر میکنن و چیزی که دیروز جواب میداد شاید امروز دیگه جواب نده. بعد رو به کلاس کرد و گفت: اگه میخوای توی زندگی رشد کنی، باید یاد بگیری جوابهایی رو که سالها توی ذهنت ثابت نگه داشتی دوباره بررسی کنی. شاید امروز جواب جدیدی وجود داشته باشه. این داستان ساده به ما یاد میده که برای پیشرفت باید بهروز باشیم، فکر کنیم و از تغییر نترسیم. اگه به این محتوا علاقه داری، این کانال رو سابسکرایب کن.